چطور از تحلیل ها و سیگنال ها توی قسمت فیوچرز صرافی البنک استفاده کنید. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و توی این ویدیو قرار هستش که نحوه استفاده از تحلیل ها و سیگنال ها توی قسمت فیوچرز صرافی البنک و مدیریت سرمایه‌ای که شما برای نتیجه گرفتن بهتر از اون تحلیل و سیگنال لازمه که رعایت بکنین رو به شکل کاملی بهتون آموزش بدم. در وهله اول شما لازمه که وارد اکانت خودتون توی صرافی البنک بشین. بعد از اون موجودی و مبلغ تتری خودتون رو به قسمت فیوچرز انتقال بدید. اگر هم تا قبل از اون موجودی و مبلغی داخل قسمت فیوچرز خودتون ندارید، لازمه که داخل قسمت اثبات یا همین اوورویو ارز تتر یا USDT رو کلیک بکنین یا سرچش بکنین. زمانی که وارد این صفحه شدین دکمه دیپازیت رو بزنین. اینجا شبکه ارز رو براتون میاره، شبکه‌ای که مد نظرتون هست و میخواین از صرافی ایرانی یا حتی از طریق کیف پول شخصی خودتون انتقال ارز تتر رو بهش انجام بدین، اون رو انتخاب میکنین. بهتره که از گزینه اول که BP20 یا همون بایننس اسمارت چین هست استفاده بکنین که کمترین کارمزد ممکن رو توی این حین پرداخت بکنین. بعد از اینکه آدرس کیف پول رو بهتون نمایش داد، از طریق صرافی ایرانی یا کیف پول شخصی خودتون تتر رو انتقال میدین. یه چند دقیقه زمان میبره که تراکنش توسط صرافی بررسی بشه، تایید بشه و موجودی داخل قسمت اثبات اکانت شما داخل صرافی البنک شارژ بشه. بعد از اینکه این اتفاق افتاد، شما لازمه که موجودی خودتون رو به قسمت فیوچرز انتقال بدین. برای این موضوع کافیه که روی گزینه ترانسفر کلیک بکنین. اون میزان و اون مبلغی که تمایل دارین به قسمت فیوچرز انتقالش بدین رو اینجا وارد بکنین. مثلا من میخوام مبلغ 200 تتر رو به قسمت فیوچرز انتقال بدم. روی دکمه کانفرم میزنم. در لحظه این انتقال انجام میشه. هیچ کارمزد خاصی هم توی این حین پرداخت نمی‌کنید. حالا وارد صفحه فیوچرز میشیم. اگر دقت بکنید این گزینه پایین یه بخشی داره به اسم فیوچرز که ما میتونیم اونجا معاملات فیوچرز خودمون رو انجام بدیم. حالا لازمه که شما از این گزینه بالا سمت چپ جفت ارز معاملاتی خودتون رو انتخاب بکنین. بسته به اینکه تحلیل و سیگنالی که در اختیارتون قرار گرفته رو چه جفت ارزی هسته، شما لازمه که همون رو اینجا سرچ بکنین. فرض بکنین که روی ارز BTC یا بیت کوین قرار هستش که معامله ای انجام بشه، همون رو اینجا سرچ بکنین. یا مثلا قرار هستش که روی ارزی مثل XRP معامله ای انجام بشه، همون رو اینجا سرچ بکنین. نکته مهمی که باید بهش توجه داشته باشین اینه که حتما لورج یا اهرم معاملاتی خودتون رو بسته به سطح ریسکی که دارین، بسته به مبلغی که حاضر هستین ضرر بکنین و از دستش بدین، اینجا تنظیمش بکنین. عدد باید جوری باشه که اگر این معامله و تحلیلی که براتون قرار گرفته به استاپ لاس یا حد ضرر خودش برخورد کرد، اون میزانی که شما ضرر میکنین، اون میزانی که شما سرمایه از دست میدین، جوری باشه که براتون قابل تحمل باشه و حالا توی معاملات بعدی خیلی راحت بتونید دوباره با همین فرایند، با مدیریت سرمایه دقیق، مدیریت ریسک دقیق، اون ضرر رو جبرانش بکنید. پس حواستون باشه که همیشه توی معاملات خودتون به حد ضرر یا استاپ لاسی که توی معامله اتفاق میفته دقت ویژه‌ای داشته باشین و اهرم و لورج خودتون رو بر همون اساس تنظیم بکنین. به عنوان مثال من اینجا میام از لورج 50 استفاده میکنم که فقط یه نکته آموزشی بهتون بگم، ولی دقت بکنین که لورج 50 رو به هیچ عنوان توصیه نمیکنم که شما برای معاملات خودتون استفاده بکنین. حالا اینجا یه نمونه تحلیل و سیگنال رو هم شما دارین توی تصویر مشاهده میکنین. یه معامله روی جفت ارز XRP USDT برای قسمت فیوچرز، معامله از نوع شورت هست، یعنی برای کاهش قیمت هستش که ما میخوایم یه پوزیشن معاملاتی باز بکنیم. ورودیش مشخص هست. اهرم پیشنهادی توی سیگنال هم اینه که شما از 3 نهایتا اهرم 5 استفاده بکنید. که حالا اهرمی که ما داریم بهتون پیشنهاد میدیم دلیلش اینه که خودمون داریم با سرمایه و مارجین بزرگتری توی معامله وارد میشیم. لازمه که خودمون مدیریت سرمایه‌ای که رعایت میکنیم یه مدیریت سرمایه‌ای خیلی حرفه‌ای و دقیق باشه. ولی حالا شما اگر سرمایه‌تون کم هستش میتونین لورج و اهرم خودتون رو بالاتر هم بذارین، ولی به شرط ها و شروط ها که توی ادامه بهتون میگم. حالا اینجا ورودی ما روی عدد 2.3080 قرار گرفته. من میام اینجا عدد 2.3080 رو وارد میکنم. الانی که من دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم
چند دقیقه از انتشار این تحلیل و سیگنال گذشته، به خاطر همین این تحلیل و سیگنال یه مقدار از ورودیش فاصله گرفته، عددش رفته بالاتر، ولی به حد ضرر یا استاپ خودش برخورد نکرده که من نخوام وارد معامله بشم. پس توی یه همچین شرایطی من میتونم روی عدد مارکت و عددی که همین لحظه هم بازار توش قرار داره هم وارد معامله بشم. اتفاقا توی همچین شرایطی ریسک من هم کمتر میشه، چون اگر نگاه بکنید اگر از عدد ورودی که 2.3080 هست من وارد معامله میشدم تا عددی که الان هستش یعنی 2 تقریبا 31 هستش، یه مقدار من دچار ضرر میشدم دیگه. ولی اگر الان روی عدد 2.31 که قیمت مارکت هست وارد بشم، حد ضررم هم 2.3265 هست قرار بدم، ریسک من به نسبت کاهش پیدا میکنه. پس حواستون به این نکته کلیدی هم باشه. من اینجا میام روی قیمت مارکت که همین لحظه هستش معامله خودم رو میخوام باز بکنم. اگر دقت بکنید این قسمت رو که من حرکت میدم، هر مقدار درصد و مبلغ که از حساب خودم توی قسمت فیوچرز اختصاص پیدا بکنه به قسمت فیوچرز و این معامله و پوزیشن معاملاتی من، توی قسمت پایین بالای دکمه سل شورت داره مارجین رو بهم نمایش میده، یعنی چه مقدار سرمایه من توی این معامله درگیر میشه. حالا که این رو مشخص کردین، روی گزینه TPSL کلیک میکنین. زمانی که این تیک رو زدین 2 تا کادر براتون پایین باز میشه. این 2 تا کادر رو کاری نداشته باشین، روبروش گزینه ادوانس داره، روی اون کلیک بکنین که یه همچین محیط و صفحه‌ای براتون باز بشه. چون که الان معامله ما از نوع شورت هست، ما باید روی گزینه شورت بریم. تیک پرافیت هم من اینجا وارد میکنم 2.2947 2.2947. حد ضررم هم 2.3265. یه بار چکشون میکنم، کانفرم رو میزنم. اگر دقت کرده باشین با توجه به میزان سرمایه‌ای که من درگیر توی این معامله کردم، اگر استابلاس و حد ضرر من توی این معامله بخوره، من حدود $40 ضرر میکنم. حالا فرض رو به این میگیرید که اصلا قیمت مارکت الان شما وارد نشدید، با قیمت ورودی خواستین معامله خودتون رو انجام بدین، یعنی 2.3080. میبینین که الان استابلاس من میشه $109، یعنی بسته به اهرم و اون لورجی که توی معامله استفاده کردم که 50 بود، من $100 ضرر میکنم. حدود $280 مارجین و سرمایه توی پوزیشن وارد میکنم، $100 احتمال داره که ضرر بکنم. پس اگر این $100 بسته به مارجینی که وارد کردین برای شماها زیاد هست، لازمه که توی قسمت اهرمتون بیاین این لورج و اهرم رو کم بکنید. اگر این تیک بالا رو بزنید، با حرکت دادن گزینه بالایی پایینی هم اتوماتیکوار تغییر میکنه، ولی اگر تیک رو بردارین هر کدوم اهرم معاملاتی پوزیشن های شورت و لانگ خودتون رو میتونید جداگانه تنظیم بکنید. من میام اهرم رو مثلا میذارم روی حالت 20. چرا؟ چون تحمل اون ضرر رو دارم. عددی که پوزیشن بود، قیمت ورودی 2.3080 بود. اینجا اگر ببینید الان اگر با توجه به سرمایه تقریبا $280 که من وارد معامله میکنم، حد ضرر من اگر برخورد بکنه $44 من اینجا ضرر میکنم. برام قابل تحمل تر هستش، برام قابل درک تر هستش این موضوع. دوباره اگر این رو دیدین، محاسبه کردین، متوجه شدین که حد ضررش براتون بزرگه، اون میزان سرمایه اگر از دست بره براتون قابل تحمل نیست، حتما لازمه که دوباره توی مارجینتون یا حتی لورج و اهرمی که برای معامله استفاده کردین تجدید نظر کنین. این موضوع رو خیلی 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 حواستون بهش باشه. نکته کلیدی هستش که اکثر معامله‌گرهای تازه کار بهش کلا بی‌توجه هستن و اینجوری میشه که خیلی راحت توی چند تا معامله سرمایه خیلی زیادی رو از دست میدن. چرا؟ چون همیشه نگاهشون به اون قسمت حد سود هستش، به اون قسمت سودی هستش که توی معامله ممکنه که به دست بیارن و این نکته کلیدی رو بهش توجه داشته باشین. من الان معامله خودم رو فقط اومدم روی تارگت اول ست کردم. اگر بیام روی تارگت های دوم و سوم ست بکنم، ریسک بریوارد معامله من خیلی ایدئالتر هم میشه. پس
تحلیل رو هم به شکل کلی اگر شما نگاه بکنین، با توجه به شرایطی که بازار داره، با توجه به تحلیلی که ما انجام دادیم، ریسک به ریوارد این معامله خیلی ایدئال هست. شما ضرری که توی این معامله ممکنه که به دست بیارین در مقابل حد سود یا تارگت هایی که ممکنه این معامله کلا براتون بزنه خیلی ایدئال هستش. پس این موارد مهم رو حتما بهش توجه داشته باشین و بر اساس اونها پوزیشن معاملاتی خودتون رو باز بکنین. حالا فرض بکنید که من میخوام رو همین عدد فعلی مارکت معامله خودم رو باز بکنم، میخوام نکته آموزشیش رو بهتون بگم و فرضم بر این میذاریم که من روی نقطه ورودی و اون عدد ورودی که توی تحلیل و سیگنال گفته شده وارد معامله شدم، نه اینکه همینجوری روی قیمت مارکت وارد معامله شده باشم. روی دکمه سل کلیک میکنیم، اینجا یه کانفرم ازمون میگیره به این معنی که معامله ما به این خاطر که قیمت مارکت هستش همین لحظه باز بشه. روی دکمه کانفرم کلیک میکنیم، یه همچین صدایی میاد و بهمون میگه که معامله ما همین لحظه باز شده. اگر دقت داشته باشید من همین الان داخل این حساب چند تا معامله دیگه هم دارم که اگر توجه داشته باشین بعضیاشون لورجشون خیلی پایینه، بعضیاشون لورجشون خیلی بالاتره که دلیل اون دقیقاً نکته آموزشی بودش که قبلتر بهتون آموزش دادم. حالا اینجا فرض بکنید که معامله‌ای که من اینجا باز کردم فراموش کردم که قسمت TPSL یا همون حد ضرر و حد سود خودم رو وارد بکنم. اشکالی نداره، میتونید اینجا روی همین معامله فعلی یعنی XRP USDT روی گزینه TPSL کلیک بکنید و اینجا شما بیاین TP و SL خودتون یا همون حد سود و حد ضرر خودتون رو ست بکنید. دوباره من اینجا انجامش میدم که فقط متوجه بشین. حد تارگت خودم و حد سود خودم رو 2.29 میذارم برای اینکه حالا یه مقدار تایم کمتر گرفته بشه. حد ضررم هم که 2.32 هستش. خوردهش رو نمیذارم صرفا برای اینکه تایم ویدیو گرفته نشه. به این نکته توجه داشته باشین. البته اگر اینجوری بذارم به این خاطر که ورودی یه مقداری بالاتره قبول نمیکنه. 2 عددش رو دقیق میذارم. 65 حد سود و حد ضررم اینجا مشخص شد. کانفرم رو میزنم و توی قسمت اوردرها این جزئیات معامله من میاد ثبت میشه. بهم هم اینجا تاکید کرده، گفته که TPSL برای کلوز پوزیشن شورتتون. دوباره اینجا گفته که TPSL برای کلوز پوزیشن شورتتون که عددهاش اینجا قید شده و قرار گرفته و میتونید چک بکنید. حالا فرض بکنید که شما یه تحلیلی داشتین، بر اساس اون تحلیل وارد معامله شدین ولی به اشتباه معامله لانگ رو معامله شورت باز کردین، یا بالعکسش معامله‌ای که شورت بود رو به اشتباه معامله لانگ باز کردین. برای این موضوع خیلی سریع میتونین روی گزینه ریورس کلیک بکنین و معامله خودتون رو معکوس بکنین. یعنی اینجا من اومدم یه معامله شورت روی ارز XRP باز کردم دیگه. اگر روی ریورس بزنم در لحظه این پوزیشنی که دارم بسته میشه و خیلی سریع با همون سایز با همون شرایط یه پوزیشن معاملاتی دیگه در خلاف جهتش برام ایجاد میشه. اگر الان این رو کلیک بکنم میبینین که پوزیشن شورت من تبدیل به پوزیشن لانگ شد. پس این برای شرایطی هستش که شما یه همچین اشتباهی رو مرتکب میشید که توی همچین شرایطی شما دوباره میتونید بیاین TP و SL صحیح خودتون رو اینجا ست بکنید. حالا اگر پوزیشن شما به سود رسید یا به ضرری رسید که دیدین دیگه براتون قابل تحمل نیست و خواستین اون رو سریع ببندین، یه دکمه کلوز هم اینجا داره که میتونین خیلی سریع معامله خودتون رو ببندین. یعنی فارغ از اینکه به اون عدد حد سود یا حد ضررتون برسه شما میتونین با کلیک روی دکمه کلوز معامله خودتون رو روی قیمت مارکت ببندین. کار دیگه ای که شما میتونید توی پوزیشن های معاملاتی خودتون انجام بدین اینه که زمانی که پوزیشن شما به یه میزان سود مشخصی رسید بیاین معامله خودتون رو ریسک فری بکنید. ریسک فری کردن حالتهای مختلفی داره که قبلا توی یه ویدیوی کاملی بهتون آموزشش دادم، ولی ساده ترین حالتی که شما میتونید ریسک فری معاملتون رو انجام بدین اینه که استاپ لاس و حد ضرر خودتون رو روی نقطه ورودی خودتون توی معامله قرار بدین. مثلا من اینجا چند تا پوزیشن و چند تا موقعیت معاملاتی همین الان دارم که باز هستن. اگر دقت بکنید 2 تا از اونها توی سوده. برای اینکه این موقعیت های معاملاتی ریسکش برای من از بین بره من میتونم یه کاری انجام بدم، اونم اینه که
استابلاس خودم رو نقطه ورودی قرار بدم. الان اگر دقت بکنید دو تا پوزیشن من یکیش تقریبا $200 یکیش $330 توی سوده. اگر این معامله برگرده بخواد بازار به یک بار ریزش پیدا بکنه، ممکنه که استابلاس و حد ضرر من بخوره دیگه. یعنی معامله‌ای که تو سود بود، من سودش که از دست دادم هیچ، حتی ممکنه توش ضرر بکنم. برای اینکه از این اتفاق جلوگیری بکنیم، میایم روی گزینه TPSL کلیک میکنیم. اینجا خودش داره قیمت اینتری ما رو بهمون نمایش میده. اگر دقت بکنید این قسمت بالا برامون خودش نوشته اینتری پرایس ما 0.9310 هستش. من میتونم همین عدد رو بیام توی قسمت استابلاس خودم ست بکنم که اگر دقت بکنید عملا به این خاطر که ما سر به سر داریم از معامله خارج بشیم و فقط چند دلار کارمزد برای معامله پرداخت میکنیم، سود و زیانی اینجا بهمون نمایش نمیده. و حالا تارگت و تیک پروفیت خودمون هم دوباره میتونیم اینجا ست بکنیم، مثلا عدد 0.99 که سود ما رو اینجا بهمون نمایش میده. کانفرم رو که بزنیم دوباره اوردر ما ثبت میشه و میتونیم توی قسمت اوردرز ها اون رو مشاهده بکنیم. پس همونجور که میبینید مدیریت کردن یه معامله خیلی مهم هست و اگر شما از تحلیل ها و سیگنال ها به شکل درستی استفاده نکنین، این نکات و مواردی که بهتون گفتم رو پشت گوش بندازین، در نهایت میتونه یه معامله‌ای که میتونه سود خیلی خوبی براتون ایجاد بکنه، ضرر بزرگی برعکس براتون داشته باشه. یا حتی یه موقعیت معاملاتی که میتونه یه ضرر کوچیک براتون ایجاد بکنه، خیلی راحت هم توی معاملات بعدی جبران میشه، براتون ضرر بزرگی ایجاد بکنه که در نهایت حتی شما رو لیکوید بکنه. نکته آخری که میخوام بهتون بگم در ارتباط با نقطه لیکویدیشن پرایس هستش. اگر دقت بکنین توی هر کدوم از این پوزیشن های معاملاتی که من اینجا باز کردم، یه گزینه‌ای به اسم LIQ نقطه پرایس به هم نمایش داده که در واقع مخفف شده عبارت لیکویدیشن پرایس هست یا نقطه انحلال اون معامله هستش. اگر بازار شرایط هیجانی پیدا بکنه، به سمت رشد یا به سمت کاهش حرکت بکنه، منم استابلاس و حد ضرر برای معامله خودم نذاشته باشم، قیمت اون جفت ارز بیاد به این عدد لیکویدیشن پرایس برسه، کل مارجین و سرمایه‌ای که من توی این پوزیشن معاملاتی قرار دادم برام از بین میره. یا حتی اگر پوزیشن معاملاتی من مثل اینجا که این چند تا پوزیشن رو من براتون باز کردم به عنوان تست و نمونه، همشون هم از نوع کراس هستش به غیر از یکیشون که از نوع ایزوله هست، اگر این اتفاق بیفته به این نقطه انحلال برسه، کل سرمایه‌ای که من توی قسمت فیوچرز صرافی گذاشتم برام از بین میره. برای اینکه این نکته رو بهتر درکش بکنی، الان اگر ببینی نقطه لیکویدیشن پرایس من توی پوزیشن XRP 1.0984 هستش. من میام روی این دکمه به علاوه کلیک میکنم، کل سرمایه‌ای که توی قسمت اثبات من هستش رو اینجا به قسمت فیوچرز انتقالش میدم. من الان حدوداً $800 توی قسمت اثبات صرافی البنک خودم موجودی دارم. میام این $800 رو انتقال میدم به قسمت فیوچرز، کانفرم رو میزنم. حالا اگر پوزیشن های قبلی من که از نوع کراس بود شما دقت بکنید، همین پوزیشن XRP USDT نقطه لیکوید من 1.9 بود دیگه، الان رسیده به عدد 73 که دلیل اون دقیقاً همین موضوع هستش که من اومدم سرمایه بیشتری رو به قسمت فیوچرز صرافی خودم انتقال دادم و این در واقع یه ریسک بزرگ برای من ایجاد میکنه. اگر هنوز تفاوت مارجین کراس و ایزوله رو نمیدونین، من قبلا یه ویدیوی آموزشی کامل براتون ضبط کردم و این موضوع رو کامل توضیحش دادم. پیشنهاد میکنم حتما اون ویدیو رو ببینید که متوجه بشین تفاوت این دوتا چی هستش و بسته به شرایط خودتون، ریسکی که میتونین متحمل بشین، اون مارجینی که مناسب شرایط شما هستش رو انتخابش بکنید. امیدوارم این ویدیوی آموزشی و نکاتی که در ارتباط با نحوه استفاده از تحلیل ها و سیگنال ها توی صرافی البنک بهتون آموزش دادم براتون مفید بوده باشه. براتون آرزوی بهترین ها رو دارم. موفق و پرسود باشید.